انتخاب کردن یکی از اون موارد و مسائل خیلی مهم توی زندگی هممونه. کوچیک و بزرگم نداره، ولی خب برای کسایی که دیگه در نقش و جایگاه پدر و مادر هستن همیشه گفتن که خیلی مهمه به بچه‌ها درست انتقال بدیم فرهنگ انتخاب کردن، اینکه یاد بگیرن توی زندگیشون حالا از بچگی، نمیدونم بین دو تا اسباب بازی که قراره بخرن از کارهای ساده شروع بشه، غذای مورد علاقهشون، هر چیزی، این انتخاب کردن باعث میشه که بچه‌هامون اعتماد به نفسشون بالا بره و در پس اون عزت نفس بگیرن، مسئولیت پذیریشون ارتقا پیدا بکنه که از جنبه‌های مهمی که در تمام مراحل زندگی حائز اهمیت بحث انتخاب کردنه. یکم وقتی بچه‌ها بزرگتر میشن، وارد دوره نوجوانی که میشن، حالا این روزها هم که دیگه فضای مجازی در اختیار همه هست، بچه‌های کوچیک‌تر هم که بیشتر این تلفن‌های همراه دستشونه، بحث انتخاب کردن اینجا هم خیلی نقش پیدا میکنه که کلی اخبار، یه بارش شدیدی از اخبار و اطلاعات مختلفی که هم واقعیه، هم کذبه، هم راسته، هم دروغه وجود داره، ولی اینکه کدومش درسته و کدوم غلط و اصلا چه راه تشخیصی وجود داره، چطوری باید اخبار رو از همدیگه جدا بکنیم، موضوع مهم و باب گفتگوی ما خواهد بود با مهمان بزرگوارمون جناب آقای آذرسا، آقای مهندس که زحمت کشیدن امروز هم در کنار ما هستن. سلام به شما، خیلی خوش آمدید. خیلی خوش آمدید. سلام عرض می‌کنم خدمت هر دو بزرگوار، سلام عرض می‌کنم خدمت مردم شریف ایران. این عید رو تبریک میگم، امیدوارم این هوای مطبوع استودیوی نرگس یه گفتگوی گرمی داشته باشه. خب این شیشه عینک شما بسم الله بخور می‌کنه، اگر اذیتت کرد می‌تونید ماسکتو برداریم. ما ماسک داریم. ماسک در اینکه شما راحت باشید. آقای مهندس ساده بگم، چرا ما اینقدر دنبال خبر می‌گردیم تو فضای مجازی؟ ناخواسته می‌گردیم ما. بله، یه اتفاقی هست، همونطور که ما در جلسات گذشته صحبت کردیم در رابطه با چرایی این ماجراها. امروز می‌خوام یه قدری در رابطه با چرایی این که ما چرا دنبال خبر هستیم هم گپ بزنیم و حتما بعدش در رابطه با اینکه چه کار باید بکنیم هم ممکنه یه راهکارهایی رو داشته باشیم. ببینید، خبر مال امروز نیست، خبر از گذشته ها بوده، یعنی از ابتدای خلقت انگاری خبر خیلی جذاب بوده و خبر بوده. از اون آدمایی که تو جنگل یه صدای خاصی رو برای موارد خاصی در می‌آوردن که آخر اومد جنگ، یه جنگ قراره پیش بیاد، دی اومدن، تا بعدتر که جارچی ها بودن، تا بعدتر که در مساجد مثلا ما منبر یکی از گزینه های خبرمون بوده، آمفی‌تئاترها، خیلی از این اتفاقات این شکلی، و تا سطح فردی که پدر من نگران من میشه و میخواد از من خبر بگیره. این نکته‌ای هست، من برخی موقع به رفقا میگم ما آخرین نسل‌های هستیم که نوع مدرن و نوستالژیک خبر رو داشتیم. ما با جای تلفن زرد شیشه‌ای رو یادتون هست که ما میرفتیم با سکه مینداختیم، سکه هامون رو میخورد، مشت میزدیم که آقا سکه ما رو پس بده. مادر بزرگایی رو میدیدیم کنار اونها گریه میکردن گاهی. من خاطرم هست یه بار این اتفاق پیش اومد و من پرسیدم مادر چی شده؟ گفتش که اینو رنگ کردن. گفتم خیلی خوب شده که رنگش کردن. گفت شماره پسرم من سواد ندارم، یکی اینجا نوشته بود برام و میمد برام میگرفت، میخوام ازش خبر بگیرم. پس خبر یه امری است در زندگی ما. ما وقتی در مورد خبر صحبت میکنیم آدم‌ها فکر میکنن در مورد سیاست داریم صحبت میکنیم. خیر، خبر یه امری است در زندگی ما و ما اصلا در برنامه به خانه برمیگردیم داریم در مورد زندگی صحبت میکنیم و اون چیزهایی که در زندگی نقش دارن. خبرها در سطوح مختلفی هستن. در سطح فردی اون چیزی است که ما ارتباط میگیریم با افراد و انتقال میدیم. در سطح کسب و کارها این روزها خبرها خیلی پررنگن. اون چیزی که داره اتفاق میفته توسط سلبریتی ها، اخباری که داره میاد. حالا خودمون پرسیدیم چرا اصلا ما زندگی سلبریتی ها رو داریم جستجو میکنیم یا دنبال میکنیم، اخبارشون رو پیگیری میکنیم. اینها همه مواردیه که جنسش خبره، هیچ کدومش هم به انتخابات ربط نداره، هیچ کدومش به سیاست ربط نداره و البته اخبار سیاسی، اجتماعی و اقتصادی هم به زندگی ما ربط پیدا میکنه. مثلا خبر بورس ممکنه برای کسب و کار من خیلی جدی باشه و اونو پیگیری کنم. خبرها نقش مستقیمی در زندگی ما دارن. اما چرا ما اخبار رو اینقدر پیگیری میکنیم؟ سالمندهای ما روزی چندین ساعت از وقتشون میذارن از این شبکه اون شبکه خبر میخونن یا توی سایت ها خود ما در شبکه‌های اجتماعی داریم این کارو میکنیم.
آلن دوباتن رو فکر کنم بشناسیدی، کتابی داره به نام اخبار. آلن دوباتن فیلسوف زندگی، اصلا این مدرسه‌ای داره به نام مدرسه زندگی. کتاب‌های متعددی داره از بحث‌های فلسفی در زندگی نقش داره. شاید بیشتر آدم‌ها، جوان‌ها اون کتاب عشقش و سیر عشق یا جستارهای در باب عشقش رو خونده باشن. یه کتابی داره خیلی کتاب خوبیه به اسم اخبار و در مورد خبرها صحبت میکنه که ما چرا اصلا در جستجوی اخبار هستیم. تو اونجا میگه که ترس شاید اولین عاملیه که ما در مورد خبرها داریم. همیشه نگران این هستیم که نکنه اتفاقی بیفته که من ازش خبر نداشته باشم و همیشه به دنبال این هستم. همین در مورد فرزند من هست، همین در مورد اتفاقای دیگه هم در سطح جهان هست. یه چیز دیگه میاد در یه جای دیگه میگه که اون هم خیلی به نظرم جالبه و اون بحث لذته. ما از خوندن خبر لذت میبریم. چرا اینو دارم میگم؟ دیدید برخی از دوستانمون هستن خیلی وابسته به صفحه حوادث روزنامه ها هستن، همیشه این رو میخونن. حالا من میگم معضل هم هستا، یعنی این روانشناسی منفی و اون افکار پسیمیستیک و این چیزها به اون آدم سرایت میکنه، ولی این نکته وجود داره که ما از این کار لذت میبریم. بذارید یواشکی به خانواده ها بگم، این برمیگرده به یه میل درونی ما که در مورد ادبیات و سینما و تئاتر هم رخ داده. ما دوست داریم از پنجره کوچیک پشتی خونه‌مون، خونه همسایه رو دید بزنیم. ما دوست داریم ببینیم تو خونه همسایه چه خبره. ما دوست داریم ببینیم که آدم‌ها چه رابطه‌ای با هم دارن. ما دوست داریم همزاد پنداری کنیم یه جایی با اونها، دوست داریم یه جایی همدلی کنیم. اصلا ما از خودمون پرسیدیم چرا من قصه میخونم؟ چرا قصه جذابه برای من؟ چرا من فیلم میبینم لذت میبرم؟ یه نظریه هستش در سینما و هنر و میگه که سینما اصلا همین پنجره پشتیه که شما یواشکی دارید زندگی چند نفر رو میبینید که اونها نمیدونن و شما دارید از این لذت میبرید. خبر بخشیش هم همینه، یعنی اون بخش لذتش همینه که امروز شاید بیشتر بخوایم به اون بپردازیم. ما اصلا در مورد اخبار سیاسی اینها خیلی نمیخوایم بپردازیم. خانواده‌های ما بیشتر به دنبال، یعنی درگیر با اخباری هستن در سطح شبکه‌های اجتماعی که از این جنسن. اخباری از جنس افراد مشهور، اخباری از جنس کسب و کارها، چه چیزی میخوان به شما بفروشن. دیدید این روزا چقدر زیاد شده، میگن با یه تیتری سوء استفاده میکنن از آقای نظری، مثلا میگن آقای نظری از برنامه به خانه برمیگردیم رفت. چرا؟ چون احساس میکرد که خب این روزها خیلی چاق شده. بعد خانم سماواتی به او یه راهکاری رو پیشنهاد داد، پره ها، یعنی شما اگر سرچ کنید یا جستجو کنید در شبکه‌های اجتماعی می‌بینید که فراوان از این چیزها هست. من یه سوال همینجا بپرسم. ببین مهندس آذر صاحب، این که خبر خوشاینده، مرورش خوشاینده، حس کنجکاوی رو برمیانگیزاند، همه اینا درست، ولی ما داریم یه وقتی رو صرف می‌کنیم که به سرعت داره میگذره. یک هزینه‌ای رو داریم می‌کنیم، همین بسته‌های اینترنتیمون، ولی آخرش اون چیزی که دستمون میاد چیز قابل قبولی نیست. یعنی یک ساعت دیگه شما از من می‌پرسی یه ساعت تو برنامه این موبایل رو بالا پایین کردی، چی فهمیدی؟ هیچی. به تعبیر عام خبرهای زرد می‌خوانیم. خب چطوری باید بین این خبرها و خبرهای واقعی، خبرهای زرد و خبرهای واقعی، واقعا یا خبرهای جعلی و خبرهای واقعی، یک خط جدا کننده بکشیم، ذهنمون رو عادت بدیم به سمت هیچ ایرادی نداره ما راجع به زندگی سلبریتی اطلاعاتی به دست بیاریم، ولی واقعیت‌های زندگی او رو بدونیم، نه حاشیه‌هایی رو که براش میزنن. میدونی؟ بله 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 بله. من جلسه گذشته قدری در مورد اون بحث اقتصاد توجه گفتم. بنگاه‌های خبرپراکنی که امروزه دیگه یکی دوتا نیستن و هر کسی میتواند منبع تولید خبر باشه. همه افرادای بچه 5-6 ساله‌ای که یک گوشی دستشه میتونه منبع تولید خبر باشه تا بنگاه‌های خیلی بزرگ و رسانه‌ها. یه چند تا راهکار بگم بابت همین ماجرا. اولین چیزی که من خواهش دارم از دوستان برای اینکه توسعه شخصی و فردی بدن خودشون رو در مواجهه با هر خبری یا هر مطلبی، باز عرض میکنم خبر صرفا اون چیزی نیست که از سمت حاکمیت یا میاد، هر چیزی که به یک پیامی برای شما داره خبره. یه مواجهه انتقادی باهاش داشته باشن، بذار بالا پایینش کنن. اولین چیزی قبول نکنیم درود بر شما، دقیقاً همینه. اولین چیزی که باید بررسی کنیم در رابطه باهاش منبع خبره. کی گفته این؟ از کجا اومده؟ به اسم آدم‌های مختلف. پروفسور سمیعی گفتن که مهلک‌ترین سرطان‌ها رو با پوست خیار میشه درمان کرد. اینا شوخیه. اینا مثلا اولین چیزی که دیدید اینه که استاپ نگهش داریم، صبر کنیم. خب منبع خبر شما کجاست؟ دوست ندارم توی این جلسه در موردش خیلی بپردازم چون خیلی مفصله. یه پژوهشی انجام شده و متاسفانه
ما خیلی خبرهای فورواردی یعنی ارسالی فیک داریم و من اسمشو بذارم ناخبر، خبرهای جعلی رو بذارید اسمشو بذاریم ناخبر، شاید قشنگتر باشه. فقط دست به دست میشه مدام و به راحتی دست به دست میشه و این حالا یه علتی داره که واقعا این جلسه شاید جای بحث نداشته باشه. پس اولین چیزی که باید بررسی کنیم منبع خبره. منبع خبر رو میخوایم بررسی کنیم، من یه راهکار ساده امروز خدمت دوستان میگم، یه جستجوی هوشمند کنید. تیتر خبر یا یه بخشی از خبر رو در مرورگرتون بذارید. بعد برای اینکه به راحتی پیدا کنید که این خبر رو کی منتشر کرده، یه دابل کوتیشن بذارید. من دستم عقص اینجوری میکنم که دابل کوتیشن رو دوستان بشناسن. شیفت گ روی خدمتون کیبوردهای یا صفحه کلیدهای کامپیوتر شخصیتون و توی حالا بالاخره گوشی‌های موبایل هم مشخصه. وقتی این کار رو میکنید، خود اون مرورگر سعی میکنه تمام واژه‌هایی که این داره رو توی صفحاتی که وجود داره رو پیدا کنه، یعنی صفحاتی رو پیدا کنید تمام این واژه‌ها رو داره. بعد اونجا می‌بینید که خب اینا منابعش کجاست. اگر دیدید منابعش منابع مختلف یعنی متعدد از سایت‌ها و شبکه‌های معتبره، خب خبر احتمالاً خبر درستی. ولی اگه دیدید که با سایت‌های روبرو هستید که مثلا بهش میگن دامن یا دامنه مشخصی نداره، از حروف عجیب غریبی استفاده شده، یا وقتی وارد اون صفحه میشید میبینید که خبرهای عجیب غریب و فقط برای جذب کردن از موارد مختلفی داره، احتمالا این خبر جعلیه و اون رو باید نگه دارید. باز یه خواهش دیگه دارم از دوستان در شبکه‌های اجتماعی، وقتی خبر میبینن از خدمتتون عرضم که اون کسی که خبر رو ارسال کرده یه جستجویی کنن، بگن آقا منبع خبر چی بوده، این رو از کجا آوردی. من فکر می‌کنم وقت برنامه رو به پایانه. من یه نکته دیگه هم بگم در رابطه با اینکه خبر جعلی رو چجوری بشناسیم یا ناخبرها رو چجوری بشناسیم. خبرهایی که در حوزه کسب و کاری چیزهای عجیب غریبی به ما میگن غالبا ناخبر هستن و خبرهای جعلی هستن. متشکرم مازرسا. خیلی ممنونم مهندس از اینکه دعوت ما رو چند هفته است پی در پی قبول کردی. یه ذره آگاهی عمومی بره بالا دیگه در عرصه رسانه. فرصت بیشتر باشه که بیشتر بتونن ان شاء الله در خدمتتون. ما که خیلی علاقه‌مندیم روی ما. بریم سراغ بخش هنریمون دیگه خانم. بله چند لحظه دیگه شروع می‌کنیم. بفرمایید.